نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري. سوره مبارکه دهر هست. به این سوره دهر هم میگویند، سوره انسان هم میگویند، سوره امشاج هم میگویند، چون در ابتدای این سوره هم ذکر انسان است، هم بحث دهر هست و هم امشاج که هر یکی توضیحشون ذکر میشه انشاءالله. ما در سوره قیامت که دیروز خواندیم، در سوره قیامت تخویفاتی بود و تهدیداتی بود برای منکرین قیامت، چون که منکرین فکر میکردند که بعد از اینکه بمیرند خدای عزوجل استخوانهای اونها را جمع نمی کند، مجددا زندهشون نمی کند. الله عزوجل در اون سوره فرمود که ما یحسب الانسان ان یترک سدى، ما انسان را به همین حال خودش بیهوده نمیگذاریم، بیهوده خلقش نکردیم، بیکار نمیگذاریم. انسان زندگی داشته، نعمت داشته، باید پاسخگو باشد، باید جوابگو باشد. در این سوره الله عزوجل علی سبیل ترقی بیان می فرماید که هل اتی علی الانسان حین من الدهر، انسان یه زمانی بود که وجود نداشت، ما انسان را پیدا کردیم. از چی پیدا کردیم؟ از نطفه پیدا کردیم. و این هم زیاد با عقل اگر نگاه بکنیم و با عقل بسنجیم، با عقل هم خانی ندارد که از یک نطفه درست بشه و بعد چقدر کمالات در وجودش باشد.
هم سمیع باشد شنوا، هم بصیر باشد بینا، هم عقل داشته باشد. لذا از یک نطفه وقتی که چنین انسانی درست میشه، کی درست میکنه؟ قادر مطلق. پس اون قادر مطلق قدرت داره که دوباره همین انسان را با وجودی که خاک شده، با وجودی که استخوان شده، با وجودی که خاکستر شده، دوباره پیداش بکند. پس در ابتدای این سوره مبارکه دلیل خلقت دوباره، دلیل پیدایش بعد از مرگ هست. الله تعالی می فرماید هل اتی علی الانسان حین من الدهر. این هل صیغه کلمه استفهام است، اما اینجا به معنای قد هست، به معنای تحقیق هست. مثل هل اتاک حدیث الغاشیه، هل اتی علی الانسان حین، ای قد اتی، به تحقیق بر انسان آمد زمانی، حین من الدهر، از زمانه، وقتی از زمانه بود که لم یکن شیئا مذکورا، مراد جنس انسان است، که انسان اصلا شیء قابل ذکر نبود. یعنی یک روزی بود که انسان وجود نداشت. همه تقریبا مردم دنیا و عقلای دنیا قبول دارند که انسان یه زمانی نبود. خب حال گرچه بعضی ها میگن که آثاری پیدا شده مربوط به زیست انسان و مربوط به زندگی انسان که چند میلیون سال قبل است، همونهایی که معتقدن چند میلیون سال قبل انسان زنده بوده، بازم اعتقاد دارند که یک روزی بوده که انسان وجود نداشته. چون که از آثاری که در دنیا هست، از این آثار مشخصه که بالاترین قله های دنیا که امروز مرتفع ترین جاهای دنیا هستند، روزی همون بالاترین قله ها هم زیر آب بوده. یعنی یک روزی بوده که اینجا اصلا خشکی وجود نداشته، زمینی وجود نداشته که انسان اونجا زندگی بکند. لذا معلوم میشه که یک دوری بوده، یک عصری بوده، همونطور که قرآن میگه انسان وجود نداشته. قبل از پیدایش انسان جنات بودند. الله عزوجل این مخلوق را قبل از انسان پیدا کرده، اما انسان برای بار اول با خلقت حضرت آدم پیدا شد. حال حضرت آدم چند سال پیش بوده اینو الله بهتر میداند. این که در تفسیرهای ما نوشته شده که 6000 سال پیش یا الان میگن 7000 سال پیش حضرت آدم به وجود آمده، این تاریخی هست که از کتابهای اهل کتاب گرفته شده، از کتابهای یهود و نصارا گرفته شده و در رابطه با اطلاعاتی که ما از اهل کتاب میگیریم، پیغمبر عظیم الشأن ما به ما دستور دادند که از اهل کتاب اگر چیزی را منتقل میکنید، روایت میکنید، بکنید، اما نه ما تصدیق میکنیم نه تکذیب میکنیم، نه تایید میکنیم نه رد میکنیم. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه اولا این کتابهای آسمانی هستند. امکان داره که چیزی اگر تو اینها هست از مطالبی است که خدا فرموده، لذا رد نمی کنیم. این امکان هم هست که چون این کتابها تحریف شدند، بعدا ملاهای یهود و نصارا دستکاری کردن، این احتمال هست که اونها خودشون این چیز را اضافه کردن، لذا تایید هم نمی کنیم، رد هم نمی کنیم. البته اگر چیزی تو این کتابها باشد که با قرآن مخالف باشه، اون وقت با شدت رد می کنیم. مثلا تو این کتابها هست که بعضی از انبیا جادوگری میکردند، حضرت سلیمان را میگن. خب این را ما با شدت رد میکنیم، ما میگیم دروغه، خلافه، چون قرآن گفته و ما کفر سلیمان، سلیمان هیچ وقت جادو نکرد. جادو یعنی کفر، هیچ وقت کفر نکرد. بس چیزی که تو کتابهای اونها با عقاید ما مخالف باشه، با عقاید قرآنی مخالف باشه، ما اونها رد میکنیم. اما چیزی که به عقیده ما مربوط نیست، مثلا
درباره پیدایش آدم که 7000 سال پیش بوده نه تایید میکنیم نه رد میکنیم. خدا میدونه که آدم چند هزار سال پیش بوده. این مربوط به عقاید و به دیدگاه های اسلامی ما نیست، لذا چه قبولش بکنیم چه نکنیم به حال ما فرقی نمی کند. به هر حال معلوم میشه که یک روزی بوده که انسان اصلا وجود نداشته. الله می فرماید هل اتی علی الانسان ای قد اتی علی الانسان، بر انسان آمد حین من الدهر، وقتی از همین زمانه که لم یکن شیئا مذکورا، انسان چیزی قابل ذکر نبود. یعنی انسان موجودی نبود که کسی اشاره بکنه بگه این موجود، اصلا موجود نبود، معدوم بود. ما آفریدیم انسان را، ما که آفریدیم. وقتی که الله از ابتدا آفریده انتهایش را هم میتونه بیافریند. الله می فرماید انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج، ما آفریدیم انسان را از نطفه امشاج. امشاج یعنی مخلوط، مخلوط یعنی بلا نسبت نطفه مرد و زن با هم چی میشه؟ مخلوط میشه، قاطی میشه. ما انسان را از این آفریدیم. الان ببین دو قطره که هر دو بیجان هستند، از این دو قطره ما چون الان مشاهده میکنیم انسان داره درست میشه، برای ما بدیهی است، و الا اگر ما نمیدیدیم برای ما این هم قابل باور نبود. لذا الله می فرماید از نطفه ای که امشاج مخلوط است نبتلیه، این را ما آفریدیم و بعدا این را ما امتحان میکنیم. امتحان میاد که الله می فرماید ما به انسان دو راه دادیم. دو راه، اولا الله می فرماید تمام حواس را بهش دادیم، بهش چشم دادیم، گوش دادیم، زبان دادیم، عقل دادیم که فکر بکنه، پیامبران را هم فرستادیم که بیشتر کمکش بکنه، راه را بهش نشان بده. بعدا دو راه جلوش گذاشتیم، این راه را انتخاب کن یا این راه. پس نبتلیه، در حالی که ما اون انسان را امتحان میکنیم، آزمایش میکنیم. فجعلناه سمیعا بصیرا، ما این انسان را قرار دادیم سمیع و بصیر، هم شنوا و هم بینا. هم شنواست، هر چیز را میشنود، هم بیناست، هر چیز را میبیند، هم گویاست، مثل بلبل و بهتر از بلبل سخن میگوید، هم عاقل است، همه چیز را درک میکند. بر و بحر را در اختیار گرفته، زمین را هم در اختیار خودش گرفته، دریا هم در اختیار انسان، جو و فضا هم در اختیار انسان. از تمام مخلوقات خدا در استفاده میکنه. به کره ماه میره، به سیاره ها میره، این دریاها را از این سر دنیا به اون سر دنیا، تمام حمل و نقل را. این انسان اگر بگیم فسقلی توهین نشه، این انسان با این قد و قوارش تمام دنیا در اختیارش هست، لگام تمام دنیا را گرفته. این انسان از چی پیدا شده؟ از یک نطفه. آیا این معقول است؟ این با عقل برابر است؟ الله میفرماید ما وقتی که این را پیدا کردیم و الله داره به شما نشان میده که چطور این کار را کرده، پس الله این انسان را دوباره نمیتونه زنده بکنه. لذا الله می فرماید فجعلناه سمیعا بصیرا، ما این انسان را قرار دادیم سمیع و بصیر، هم می شنود هم می بیند. انا هدیناه السبیل، ما به او راهنمایی کردیم، او را به راه، دو راه بهش نشان دادیم. این راه را به وسیله کتب و رسول بنویسید. هم انبیا را فرستادیم، هم کتب فرستادیم که ای انسان جلو دو راه هست، راه هدایت، راه زلالت، راه تاریکی، راه نور، راهی که به خدا میرسد، راهی که به شیطان میرسد، یا راهی که به بهشت میره، راهی که به جهنم میره. لذا دو راه جلوش گذاشتیم. حال انسان از دو حال خالی نیست.
اما شاکرا و اما کفورا، یا این انسان قدردان است، شاکر است، یا اینکه این انسان ناشاکر و ناسپاس است، یا اینکه این همه نعمت خدا بهش داده، چشم داده، گوش داده، صحت و سلامتی داده، مال داده، عقل داده، همه امکانات را داده، شکرگزار میشه، خدا را عبادت میکنه، با خدا کسی را شریک نمیگیرد، شب و روز به یاد خدا میشه، زندگیش را طبق دستور خدا میگذراند. و اما کفورا، یا این انسان ناسپاس میشه، نعمت را خدا بهش داده، این ناشاکر میره غیر خدا را سجده میکنه، همه چیز را خدا بهش داده، این بدبخت میگه یا فلان تو به من کمک کن، به جای اینکه از خدا کمک بگیرد شرک میکنه. اما کفورا، کفور همینه، ناسپاس همینه، همه نعمت را بهش داده که او را سجده بکند، سجده نمی کند، نماز نمی خواند، این کفور است، این انسان ناسپاس است. لذا الله می فرماید ما انسان را بعد از این که همه قوت ها را بهش دادیم، همه توانایی ها را بهش دادیم، این انسان اما شاکرا و اما کفورا، یا شکرگزار و قدردان است یا ناسپاس و ناشاکر است. اما الله عزوجل برای هر گروه جایی تعیین کرده. الله می فرماید انا اعتدنا للکافرین، ما آماده کردیم برای کافرین، برای اون کفور، برای اون ناسپاس، اون ناشاکر، آماده کردیم سلاسل و اغلالا و سعیرا، ما برایش زنجیرها آماده کردیم و اغلالا توقها آماده کردیم و سعیرا آتش شعله‌زن آماده کردیم. هم زنجیرهایی که به اون زنجیرها بسته میشه، هم طوق لعنتی که به گردنش انداخته میشه، هم آتشی که شعله میزند و شب و روز او را میسوزاند. لذا این برای ناسپاس است. اون کسی که سپاسگزار است اون را الله عزوجل در این سوره مفصل بیان کرده که چه نعمتهایی برایش هست. برای کافر و ناشاکر الله مختصر فرمود، زنجیر، طوق، آتش شعله زن. اما ان الابرار یشربون من کأس، بشارت از اینجا، انا اعتدنا للکافرین تخویف بود، تهدید بود، از اینجا مژده هست، بشارت هست، بشارت اخروی. ان الابرار یشربون من کأس، همانا انسانهای نیک، ابرار نیکان، اونهایی که در زندگی خودشون نیکی دارند. ان الابرار یشربون من کأس، می نوشند از جام شرابی که کان مزاجها کافورا، مزاج آن یعنی مخلوط با آن کافور است. کافور گرچه در دنیای ما یه خوشبویی هست که معمولا کفن مرده ها را میزنند، اما کافور اونطور که مفسرین گفتن در آخرت، در بهشت، نام یک نهری هست، نام یک جوی آبی هست که آب این چنان خوشبو هست، چنان معطر است که وقتی که جام شراب درست می کنند با آب کافور مخلوط می کنند، اون وقت این شراب، این مشروب هم زیاد خوش ذائقه میشه و هم زیاد معطر میشه، چنان معطر میشه که اولا سبب افزایش خوشی و راحت انسان میشه و بعد انسان وقتی که میخورد در اون احساس برودت میکند، خنکی میکند، بدنش خنک میشه و بدنش خوشبو میشه، از بدنش بوی مسک و بوی کافور که بوی خاصی هست خارج میشه. اینجا ما در دنیا بلا تشبیه وقتی که چیزی میخوریم تبدیل به فضولات میشه، یا چه عرق باشه هم بوی بدی دارد و چیز دیگه تبدیل به چیز دیگه بشه هم بوی بدی دارد، اما اونجا نه، اونجا هر چی که انسان می نوشد تبدیل به عرقی میشه که از مسک هم خوشبوتر است.
لذا الله می فرماید عینا یشرب، کافور را خود قرآن معرفی می کند، عینا یشرب بها عباد الله، اون چشمه ای هست که می نوشند از آن بندگان خدا، یفجرونها تفجیرا، چشمه ای هست که جاری می کنند هر جا به آسانی جاری کردن. یعنی مثلا شما اونجا کاخی دارید، میخواهید که چشمه را بیاری از جلوی کاخ شما رد بشه، شما اشاره میکنید اون نهر کافور میاد از جلوی کاخ شما رد میشه، از تو باغ شما رد میشه. هر جا که اهل بهشت بخواند از اونجا این چشمه جاری بشه، از همونجا چشمه درست میشه، از همونجا جویش درست میشه. یفجرونها تفجیرا، یعنی جاری میکنند او را جاری کردن هر جا که دلشون بخواهد. بله، یفجرونها اجراء سهلا حیث شاءوا من منازلهم و قصورهم. تفسیر مظهری گفته هر جا که از منزلها و کاخهاشون بخوان این جورا و این کافور را بیارند به راحتی میآورند. خب این ابرار که خدا اینقدر از اونها تعریف میکنه، اینا کیا هستند؟ اینا در دنیا دارای چه صفاتی بودند؟ الله صفات اینها را ذکر میفرماید. ببینیم اگر میخواهیم به این منازل و به این مراتب برسیم، روی این صفات تمرکز بکنیم، این صفات را در زندگی خودمون احیا بکنیم. خدا به ما توفیق بده. الله میفرماید ابرار اونهایی هستند که اولا یوفون بالنذر، نذری که میکنند وفا میکنند. نذر به نذر وفا میکنه یعنی چه؟ ببین یکی این هست که شما میگید من برای خدا فلان کارم بشه شتری میکشم، خب شتر را باید بکشی. کسی میگه من 100 رکعت نفل میخوانم، یک کسی میگه من حج میکنم، اینا هم جز نذر است. اما نذر در این آیه به این معنا نیست، بلکه مراد از نذر تمام فرائض و واجباتی که بر تک تک ما هست اونها مراد هستند. به وظایف خودشون عمل میکنند. یوفون بالنذر معنیش اینه، وفا بالنذر میکنند. تفسیر بحر المحیط علامه اندلسی نوشته النذر هنا لما اوجبه الله تعالی و ما اوجبه العبد. نذر اینجا به چه معنی است؟ هر چی که خدا بر ما واجب کرده و هر چی که خود ما بر خود واجب کردیم. وجوب دو قسمه، یکی این که خدا واجب کرده، بر من و شما واجب کرده نماز عصر را بخوانیم، مغرب را بخوانیم، عشاء را بخوانیم، روزه بگیریم، حج بریم، زکات بدیم. اینا واجباتی که الله برای من لازم کرده، اینا هم نذر هستن ما اوجبه الله. یکی اونه که من و شما خودمون بر خود واجب میکنیم، میگیم که خدایا برای بخاطر تو نذر که من 10 روز روزه بگیرم، من به بیت الله برم. این نذری که خودت بر خود واجب. هر دو را نذر میگویند، چه واجب خدا چه این اونی که خودت واجب میکنی. پس النذر ها هنا لما اوجبه الله تعالی و ما اوجبه العبد، چه خدا بر ما واجب میکنه چه خود ما واجب میکنیم. فیدخل فیه الایمان و جمیع الطاعات. پس ایمان هم جز نذر است، تمام طاعت ها و عبادت ها جز نذر هستند. پس ابرار کسانی هستند که همه را انجام میدند. یوفون بالنذر معنیش اینه که تمام وظایف خودشون را، فرائض و واجبات خودشون را انجام میدن. یوفون بالنذر، آنها نذر را وفا میکنند، یعنی با خلوص انجام میدهند. و یخافون یوما کان شره مستطیرا. الله می فرماید آنان میترسند از آن روزی که شر آن روز یعنی سختی آن روز مستطیرا عام است. مستطیر یا معنی سختیش عام است، همه را در بر میگیرد، یا سختیش طولانی است. یعنی از روز قیامت ابرار وحشت دارند، از روز قیامت میترسند. وقتی که میترسند عمل میکنند، هم عمل عبادتهای جانی هم عبادتهای مالی. و یطعمون الطعام على حبه
مسکینا و یتیما و اسیرا. طعام میدهند، خوراک میدهند، میخورانند، علی حبه، بر حب الله. چرا به کسی غذا میده؟ چون خدا را دوست داره. البته علی حبه را دو تفسیر میکنم. میدهند طعام را، هم به مسکین میدند، هم به یتیم میدند، هم به اسیر میدند. معنیش چیه؟ یعنی وقتی که کسی خرج میکنه در راه خدا، تنوع هست در مصرف. مصارفی که میده، مثلا هم فقیر را پیدا میکنه، هم یتیم را پیدا میکنه، هم بیوه را پیدا میکنه، هم طالب العلم را پیدا میکنه، هم اون جوان دیگر را پیدا میکنه. همه را، فقط به یک قشر نه، به همه بدید. الله عزوجل اونجا که صدقات را برشمرده 8 گروه فرموده: انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمین فی سبیل الله وابن السبیل. 8 گروه را الله ذکر میفرماید. پس وقتی که شما چیزی در راه خدا میدید، سعی بکنید به اقشار مختلف بدید. الله عزوجل مستمندان مختلفی قرار داده در جامعه ما. هم تو اینها مسکین هست، هم یتیم هست، هم بیوه هست، هم مسافر هست، هم زندانی هست، هر نوع هست. بعضی ها مثلا هستن فقط در بخش دیه و زندانی ها کار میکنن، فقط پولشون را اونجا میدن. خوبه، توفیقی هست. ولی دیگران چی؟ بعضی ها فقط دنبال یتیم ها هستند. خب به غیر از یتیم دیگر دردمندان دیگه هم هست. بعضی هم میگن فقط پول من برای طالب العلم مصرف بشه در راه خدا. همه خوبه، هر یکی البته سلسله مراتب داره. اما ما اگر میخوایم کل خیر را داشته باشیم، به همه اقشار رسیدگی بکنیم. لذا الله میفرماید طعام را به این افراد میده. گرچه درباره این آیه یک شأن نزول بیان کردند که از نظر سندی زیاد قوی نیست، روایتش روایت ضعیفی هست. میگویند این آیات درباره بعضی از اهل بیت، بالخصوص سیدنا علی کرم الله وجهه، و درباره فاطمه الزهراء رضی الله تعالی عنها، که حسن و حسین مریض شدند، خیلی حالشون خراب شد. حضرت علی نذر کرد که خوب بشن 3 روز روزه میگیره. به همین خاطر میگه این اشاره به نذر اونهاست. بعد خوب شدن، 3 روز روزه گرفت. روز اول رفت نانی آماده کرد، چیزی وام کرد، نان درست کردند و دم خونه مسکینی آمد گفت به من بدید. هم علی گرسنه بود، هم فاطمه، وقت افطار بود، هر چی نان بودن به اونها دادند، بدون افطار ماندن. روز دوم دوباره آماده کردند، یتیمی آمد به اونها دادند. روز سوم اسیری آمد به اونها دادند. یعنی هیچی برای خودشون نگه نداشتند. درباره اهل بیت و فضائل اهل بیت هیچ شکی نیست. اهل بیت به جا و به مراتبی رسیدند که بقیه افراد امت نرسیدند. اما اینکه ما هر آیه را سعی بکنیم بر اهل بیت تطبیق بدهیم درست نیست. ممکن است که مصداق این بودند، اونها صحابه بودند، ولی آیه را به صورت عام تفسیر میکنیم که من و شما هم بتونیم مثل این باشیم، من و شما هم بتونیم مصداق این آیه باشیم و این آیه و فضیلت این درباره من و شما هم صدق بکند. بنابراین این 2 تا تفسیر داره. عرض کردم یکی و یطعمون الطعام علی حبه، حبه ضمیر به الله برمیگرده، یعنی علی حب الله. طعامی که میده، غذایی که میده، خوراکی که میده، چرا میده؟ به خاطر محبت الله میده، یعنی اخلاص داره. یک تفسیرش اینه، اخلاص داره، برای خدا میده، خدا را دوست داره، لذا به همه اقشار میده. دومین تفسیر علی حبه، ضمیر هی برمیگرده به خود طعام، یعنی طعام را که میده علی حبه، بر حب طعام، یعنی با وجودی که خودش این طعام را دوست داره، خودش این غذا را نیاز داره، خودش به این غذا علاقه داره، چه غذایی باشد، چه پولی باشد، چه لباسی باشد، چه کفشی باشد، هر چی باشد،
خودش نسبت به او محبت داره ولی با وجودی که دوستش داره میده. منظور اینه که از جنسی که میده، اونی که از کار افتاده اون نمیده. گاهی میشه که ما مثلا غذایی داریم، خب بهتر اینه، توفیق اینه که همون اول غذا یک بخشی برای فقیر جدا کنیم بهش بدیم، برای همسایه‌مون که در کنار ما هست ندارد از همون اول یک ظرفی برایش جدا بکنیم غذا بدیم. اما غذا را بخوریم، الان پسمانده و اضافه مونده، الان مابقی که مونده هم معده ما پر شده، سیر شدیم، این غذا را دوست نداریم، یا تو آشغالدان میریزیم یا میگیم ببره به همسایه بده. این علی حبه دیگه نشد. این غذا را تو دوست نداری دیگه، اون اگه به همسایه ندی میندازی، دور میندازی. لذا غذای انسان بده، صدقه انسان در راه خدا بده، و بالخصوص زکات انسان بده که چی؟ که واقعا خودش اون نسبت به او دلچسبی داشته باشه، دوست داشته باشه. مثل بعضی، من عذر میخوام، بعضی مغازه‌داران شهر خودمون نباشیم که گاهی مثلا میخوان زکات پارچه هایشون را بدن، پارچه فروشه، مثلا کفش فروشه یا مواد غذایی میفروشه، میارن چیزهایی را به عنوان زکات میدن که اون جنس الان از مد افتاده، به قول خودشون بنجل شده، مشتری ندارد، کسی نمیخرد. الان اینا را میارم تحویل حوزه علمیه میدم، اینا را بین طلاب تقسیم بکنید. خب این چیزی که الان کسی نمیخواد، این دیگه مال را تو دوست نداری، این مال از مد افتاده، امکان داره الله که قبول میکنه اما زکات مالت ادا بشه ولی اون اجر نیست. یا مثلا مواد خوراکی، موادی که آخرای خیلی وقتا اینجا برای آشپزخانه مواد خوراکی میارن، میگن زودتر اینا رو درست کنی که 1 ماه 20 روز از تاریخش مونده، بعد از اون خراب میشن دیگه. این طعامی هست که اگر این نگه داری اینم خوبه، اینم توفیقی هست، ولی اگر این را نگه داری خراب میشه. پس این علی حبه نشد. این طعام را خود دوست نداری، این لباس را خودت دوست نداری، این کفش را خودت دوست نداری، الان چون مشتری نداره به عنوان زکات مالت حساب میکنی، به عنوان صدقه میدهی. لذا توفیق اینه، کمال اینه، هنر اینه که طعام را بدی در صورتی که اون طعام را خودت هم بهش رغبت داشته باشی، خودش بهش اشتیاق و علاقه داشته باشی. یا مثلا در عروسی های ما، در بسیاری از عروسی ها یادی از فقرا نیست، یادی از مساکین نیست، فقط افرادی که آدم های با شخصیت از نظر مادی، مرفه، پولدار، صاحبان ماشین های بالا اینها دعوت میشند. روی اون سفره فقرا نیستند. آخر که غذا میموند، بعضی ها که غذا رو میندازن اسراف میکنن، بعضی همین قدر همت دارند که میگن این غذا رو ببرید فلان منطقه محروم، اونجا بین مردم تقسیم بکنید، اینم خوبه، ولی کمال نیست، توفیق زیاد نیست. توفیق همینه که همون زمان اگر این آدمای با شخصیت را از نظر شما با شخصیت دعوت کردی، کار خوبی کردی، یک طرف سفره فقرا باشند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رد کردن اون سفره ولیمه و عروسی را که فقط اهل ثروت اونجا دعوت بشند و هیچ کسی از فقرا و از بینواها و از مستمندان نباشند. برکت سفره شما این هاست، انما ترزقون بضعفائکم، شما را اگر خدا رزق داده به برکت ضعفاست، به برکت فقراست. چه بسا اینها را شما خدمت میکنید، رزق شما بیشتر و برکت پیدا میکنه. لذا پس طعامی بدهید به مستمند که اون طعام هنوز خود شما به اون طعام علاقه مندید، به اون صدقه خود شما
رغبت دارید. لذا الله می فرماید و یطعمون الطعام علی حبه، طعام را میدهند در حالی که طعام را خودشون هم دوست دارند، یا اینکه در حالی که الله را دوست دارند به خاطر الله میدهند. به کی میدهند؟ مسکینا، به مسکین میدهند. مسکین کدومه؟ مسکین را دو تفسیر کردن تو قرآن. بعضی گفتن او مسکینا ذا متربه، متربه یعنی خاک. مسکین اونه که خاک داره، معنی اینه تو خونش خاک پیدا میشه دیگه چیزی پیدا نمیشه. بعضی گفتن نه اون فقیره. مسکین اونه که یک کمی داره، به اندازه قوت لایموتی هم داره. این مسکین را میتونی حتی زکات بدی. ما در سوره کهف میخوانیم در داستان موسی و خضر، اونجایی که خضر کشتی را شکست، داستان طولانی است. موسی بعد میپرسه که چرا این کار را کردی؟ میگه و اما السفینه فکانت لمساکین، اون کشتی کرایه کشی میکردن چند تا مسکین بودند، چند تا آدم نادار بودند. پس ببینید چند تا مسکین شریک شدن یک کشتی خریدند. این مسکینه، ولو اینکه داره درآمد داره. پس مسکین اون نیست که کلا بیکار باشه فلج باشه، اونم هست. اینی که درآمد اندکی داره هم مسکینه. بنابراین مثلا یک کارگری کار میکنه تو بازار، روزی 30,000 تومان میگیره. این 30,000 تومان به زور به خورد بچه هاش میده. شما بگی این خودش درآمد داره، جوان کار میکنه، به این نده؟ نه، اینم مسکینه. حتی کسی یک پراید داره کرایه کشی میکنه، با مشکل قسطاش را در میاره، با مشکل نان فرزندانش را در میاره، اینم مسکینه. اگر دیگه سرمایه اضافه تو بانک ها نداره، به اینم میتونی زکات بدی. لذا مسکین طبق این تعریف دوم که در سوره کهف هست، اون کسی است که اندک داره اما سرمایه نداره، پسنداز نداره. لذا این هم میتونه مسکین باشه، به این هم بدهید. لذا الله می فرماید علی حبه مسکینا و یتیما، یتیم اونه که سرپرست نداره، و اسیرا اونه که اسیر هست. اسیر یکی اونه که در زمان قدیم جنگ ها بود، در دست دشمنی افتاد، باید پول میدادیم تا اون را آزاد میکردیم. امروز بر زندانیان صدق میکنه، اسیر هستن. خیلی از افراد هستن به خاطر چک های خودشون تو زندان هستن، چکشون پاس نشده، ورشکست شده. بعضی هستند که تصادف کردن، قتل خطا کردن، دیهی برگردنشون هست. اگر انسان پولی جمع بکنه و اینها را آزاد بکنه، این هم یکی از مواردی است که قرآن راهنمایی کرده. اسیره، اون دیگه از اسارت رها میشه. لذا الله می فرماید به اینها بدید. ابرار اونهایی هستن که به اینها میدهند، بعدن چی میگویند؟ انما نطعمکم لوجه الله، ما به شما میدهیم، ما شما را میخورانیم برای رضای الله، فقط الله مد نظر است. لا نريد منكم جزاء ولا شکورا، ما از شما نمیخواهیم جزاء پاداشی، عوضش برای من بیا کار بکن. نه، من هیچ جزای فعلی نمیخوام ازت، ولا شکورا تشکرم نمیخوام، جزای قولی. بعضی مثلا امکان داره به یکی از خویشاوندان خودشون کمکی بکنند، ولی میگه بیا امروز خونه کار دارم، 4 ساعت ازش کار میکشه، بعدا 50,000 تومان بهش میده. خب این دیگه نشد. صدقه را بهش دادی ولی کار کشیدی ازش کار نخوا، ازش عوض نخوا. اونی که بهش دادی اون دیگه همون حق و زحمه و مزد شد، نه هیچی شما و نه هیچی اون. اما کسی که جزا نخواد، عوض نخواد، ولا شکورا تشکرم نخواد، نمیخواد از من تشکر بکنی، الله راضی باشه، لوجه الله، برای الله. انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا. اینها چرا میدند در راه خدا؟ 2 چیز، یکی خوف، یکی رجا، یکی امید، یکی ترس.
انسان میده امیدواره که الله بهش بده و هم میده از الله میترسه وقتی مؤاخذه نکنه این حق مال را من ادا نکردم، لذا از اینم میترسه. انا نخاف من ربنا، همانا ما میترسیم از رب من، یوما عبوسا قمطریرا، از اون روزی که عبوس هست. عبوس یعنی سخت. اصل عبوس چهره ها که متغیر بشه، چهره های کفار در اون روز متغیره. یوم تسود وجوه، چهره ها سیاه، چشم ها کبود، بدن ها زخمی. لذا از اون روز میترسیم. قمطریرا یعنی خیلی سخت، خیلی مشکل. لذا میگوید که من که در راه خدا صدقه میکنم از اون روز میترسم که پایم گیر نکند. الله عزوجل میفرماید وقتی که این انسان ها با این انگیزه، با این اخلاص در راه من خرج میکنند، من خدا هم اونها را از شر اون روز حفاظت میکنم. واقعا صدقه آتش را خاموش میکند، صدقه غضب رب را خاموش میکند. گاهی الله ناراضی بر بنده به خاطر یک کار اشتباهی که کرده، انسان توبه بکنه صدقه بده، صدقه غضب رب را خاموش میکنه. لذا الله میفرماید فوقاهم الله شر ذلك اليوم، الله آنها را حفاظت میکند از شر اون روز، از مضرات اون روز، از بلای اون روز. ولقاهم نظرة و سرورا، الله میفرماید به اونها میدهد الله تر و تازگی و سرورا، شادمانی و خوشی. در اون روز چهرهشون حشاش بشاش، تر و تازه، خوشحال و خندان. این انسان ها دیگه کارشون را تو دنیا کردند. ولقاهم، الله طوری اینها را با اینها برخورد میکنه، اینها را ملاقات میکنه که اینها تر و تازه هستند، شاد و خوشحال هستند. و جزاهم بما صبروا جنة و حریرا، الله به اینها جزا میده. چه جزایی؟ جزا چرا بهشون میده؟ بما صبروا، به سبب آنچه که صبر کردن در دنیا. چه جزایی؟ جنة و حریرا، بهشت میده و لباس های بهشتی و ابریشمی، لباس های ابریشمی و بهشتی به تنشون میده. خب عرض کنم خدمت شما بما صبروا، میخواستم عرض کنم روی این بما صبروا. الله اشاره میکنه که یکی از دلائل اینه که شما در دنیا صبر کردید. این چه صبری مراده؟ یک صبر عند المصیبت است. خدا برای یک انسانی مصیبتی میاره، مشکلی میاره، انسان صبر میکنه، انسان داد و فریاد نمیکنه، انسان ناشکری نمیکنه. این صبر هم باعث اجر میشه. الذين اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله و انا الیه راجعون، اینایی که صبر میکنند و انا لله میخوانند، اولئک علیهم صلوات من ربهم، اینها با عنایات ویژه و خاص رب العالمین مواجه میشن. ولی اینجا اون صبر مراد نیست. ما دو تا صبر دیگه داریم. صبر سه نوع هست. یکی صبر به وقت مصیبت که همه شما میدونید یعنی چی. یعنی مصیبت آمد انسان شکایت نکنه، انسان ناشاکر نباشه. یکی دیگه هست صبر بر طاعت، صبر بر طاعت و عبادت، یعنی استقامت. صبر بر طاعت اینه که انسان همیشه طاعت و عبادت بکنه، فقط در ماه رمضان نه، فقط در ایام محرم نه، فقط در ایام حج نه، در زمان خاص، مکان خاص انسان عابد و زاهد بشه، در اوقات دیگه غافل. این صبور نیست. صبر اینه که وعبد ربک حتی یأتیک الیقین، بر طاعت و عبادت استقامت کن تا دم موت. استقامت خیلی مشکل هم هست و مهم هم هست. همیشه از رب استقامت بخواهید. گاهی انسان مریض میشه، گاهی دیگه مشکلات میاد، گاهی احوال در دنیا میاد، انسان فاصله میگیره،
از دین، از مسجد، از عبادت. لذا صبر یکی اینه که ما بر طاعتها و عبادتهای خودمون استقامت کنیم. الان مثلا توفیقی داریم نماز شب میخوانیم، فقط در رمضان نخوانیم، غیر رمضان هم بخوانیم. الان خدا را به کثرت یاد میکنید، در غیر رمضان هم به کثرت یاد کنیم. الان تلاوت میکنیم، در غیر رمضان هم تلاوت داشته باشیم. این را میگن صبر. این صبر بر طاعت است. و یکی دیگر سومین نوع صبر، صبر بر ترک معصیت. صبر بر ترک معصیت. گناه را که ترک کردی استقامت کن. مثلا الان رمضان گناه را ترک کردند خیلی ها، خدا استقامت بده. بعضی ها هستن که مثلا در ماهای دیگه فیلم نامناسب نگاه میکنن، الان ترک کردن. خب استقامت کن بر ترک معصیت. نامحرم نگاه نمیکنه، خب استقامت کن. هر گناهی، بعضی ها هستن عصبانی میشن خودشون را کنترل میکنن، الان کنترل میکنن. استقامت کن. بعد از رمضان هم به سر کسی نزن، کسی را فوش نده، کسی را نرنجان. همه نوع گناهان، چه اونی که مربوط به حقوق خداست، چه اونی که مربوط به حقوق بندگان است. انسان صبر باید داشته باشه. الله میفرماد ای بنده، من بهشت را به دادم در مقابل اون صبری که در دنیا کردی. یعنی استقامت بر عبادت کردی، استقامت بر ترک معصیت کردی، به خاطر اون این بهشت را به دادم. لذا الله می فرماید و جزاهم بما صبروا، الله آنها را جزا داد به سبب آنچه که صبر کردن، استقامت در دین کردن. جنتا و حریرا، الله بهشون بهشت داد و لباس های فاخرانه و ابریشمی بهشتی داد. متکئین فیها علی الارائک، اینها تکیه دادن در اون بهشت بر تخت ها. لا یرون فیها شمسا ولا زمهریرا، در آن بهشت اینها نمی بینند خورشید، یعنی گرمی نیست، ولا زمهریرا و سردی. زمهریر میگوین سردی سخت را، یعنی هوایش هوای بهاریه، نه گرمه و نه سرده. و دانیتا علیهم ظلالها، و سایه ها نزدیک است. سایه هایی که الله تعیین کرده، این سایه ها پایین است. دانیه به معنی قریب، نزدیک هست بر اون بهشتی ها. ظلالها، سایه های درخت ها. و ذللت قطوفها تذلیلا، و نزدیک قرار گرفته میوه های آن، اون میوه هایی که انسان ها میچینند. تذلیلا، نزدیک قرار گرفتنی. یعنی انسان که روی تخت نشسته لازم نیست پایین بره 2 کیلومتر بره تو باغ، همین جا که نشسته دست را بلند بکند، شاخه نزدیک، هیچ زحمتی هیچ رنجی برایش نیست. همونطور که دلش میخواد. ولکم فیها ما تشتهی انفسکم، هر چی که نفست خواهش داره به همون صورت میشه. الله میفرماید و یطاف علیهم بآنیت من فضه، از ظرف ها خدا تعریف میکنه، از میوه ها تعریف میکنه، از لباس ها تعریف میکنه، از حورها تعریف میکنه، از همه نعمت های بهشت. الله میفرماید و یطاف علیهم بآنیت من فضه، بر اون بهشتی ها میچرخانند و اونجا تعارفشون میکنند، می آورن پیش اونها و تقدیم میکنند ظرف هایی که من فضه، از نقره هستند، و اکواب و جام هایی، یا اینکه پارچ هایی و لیوان هایی که کانت قواریرا، اینها شیشه هستند. شیشند یا نقره؟ اول فرمود نقره، الان شیشه. اینها 2 جنس متفاوتند، این تعارض نیست. مفسرین میفرمایند که جنسشون نقره هست اما شفافیتشون شیشه هست. یعنی از جنس نقره اما
اون خوراکی، اون مشروبی، اون شربتی که توش هست مثل شیشه دیده میشه. به این صورت هست. قواریر من فضة، شیشه هایی هستن که جنسشون نقره هست، از نقره هست. قدروها تقدیرا، الله اونها را اندازه زده، اندازه زدنی، یعنی برای اهل بهشت مهیا کرده، به یک اندازه خاص الله تعیین کرده. و یسقون فیها کأسا کان مزاجها زنجبیلا، الله می فرماید اونها نوشانده می شوند، پذیرایی می شوند در آن بهشت. کأسا، از جامی که اون جام شراب است، کان مزاجها زنجبیلا، اونی که باش مخلوط میشه زنجبیل است. این زنجبیلی که من شما در دنیا داریم نیست. این زنجبیل چیه؟ خود قرآن میگه عینا فیها تسمى سلسبیلا، اون زنجبیل نام چشمه هست در آن بهشت، تسمى سلسبیلا، که نام گذاری شده به سلسبیل، اسمش هست سلسبیل. سلسبیل یعنی سهلة المصاغ، از گلو به راحتی پایین میاد. انسان وقتی که بنوشد انسان احساس سبکی میکنه، انسان احساس میکنه بدنش سبک میشه. بعضی آبها هستن در همین دنیا این خاصیت را دارن، آب مینوشی آب سنگینه، اما بعضی آبها هستند آبهای شیرین و فرات که آب را سر میکشی احساس میکنی بدن سبک شد، هاضمه هست، هر چی که تو معده سنگینی و سنگینی را هم سبک میکنه. لذا این زنجبیل یا این سلسبیل، این شربتی که با اون جام شراب، این آبی که با اون جام شراب مخلوط میشه، وقتی که انسان می نوشد انسان کلا بدنش سبک میشه، راحت میشه. الله می فرماید و یطوف علیهم ولدان مخلدون، و دور میزند بر بهشتی ها بچه هایی که مخلدون، همیشه بچه میمانند، یعنی نوجوان های، جوانک های خدمت میکنند که همیشه جوانک میمانند، سنشون بالا نمیره. اینا چه کسانی هستند؟ الله اعلم. تو قرآن نیامده، تو حدیث صحیح هم درباره اینها نیامده، گرچه مفسرین از روی یک سری حدس و گمان های چیزهایی نوشتند. بعضی گفتند اینها بچه ها و اولاد مسلمانان هستند که در طفولیت میمیرند، در بچگی میمیرند، اینا رو خدای عزوجل اونجا غلمان و خدام اهل بهشت قرار میده. بعضی میگن نه، اونها که مسلمان هستند اونها به عنوان خادم نیستند، اینها بچه های کفار هستند که در کوچکی میمیرند، اونها را الله عزوجل به عنوان خدام بهشت قرار میده. بعضی میگن نه، اینها اصلا یه مخلوقی هستند که تو این دنیا نیستند، همونجا خدا درستشون میکنه، مثل حورها که حورها زنهای دنیا نیستند. حور یک مخلوقیه که مخصوص اهل بهشت الله عزوجل در بهشت درست میکنه. پس این ولدان مخلدون را الله عزوجل برای بهشتی ها همون جا درست میکنه. والله اعلم. همه اقوال نوشته، اما الله از زیبایی اینها میفرماید اذا رأیتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، وقتی که شما این بچه ها را، این نوجوان ها را اونجا ببینید در زیبایی، در تمیزی، در نظافت، در خوبرویی، که گمان میکنی اینها را مرواریدهایی هستند که منصورن، کنار هم چیده شدن، متفرق گذاشته شدن. یعنی این بچه ها همه به صف خدمت میکنند، فکر میکنی اگر 100 تا از اینها باشه فکر میکنی 100 دانه مروارید در کنار هم گذاشته، چنان درخشنده، چنان زیبا، چنان تمیز. اشاره به این هست که نظافت و بهداشتشون هم زیاد بالاست. اونجا جای پاکان و پاکی هست. در دنیا معمولا شما وقتی که هتل ها و رستوران های بالا میرید، اونجا این موارد خیلی رعایت میشه. بیشتر سعی میکنند که کسانی اونجا خدمت بکنند
که هم ظاهر خوبی داشته باشن، هم لباس خوبی داشته باشن، هم شکل خوبی داشته باشن، که وقتی که غذایی برای انسان میاره دیگه انسان حالت تهوع پیدا نکنه از غذا، از دستهایش، از لباسش، از رختش. لذا اونجا الله عزوجل این اشاره را میکنه که اینها در زیبایی چنان هستند، گویی که اینها لؤلؤ منثور هستند، مرواریدهای پراکنده و کنار هم گذاشته شده هستند. و اذا رأیت ثم رأیت نعیما و ملکا کبیرا. الله می فرماید هرگاه اونجا را ببینی، بهشت را ببینی، ثم رأیت آنجا می بینی نعیما نعمت بسیار بزرگی و ملکا کبیرا و ملک و پادشاهی بسیار بزرگی. هر یکی از شما یک پادشاه، هر یکی یک قدرتی برای خودتون دارید، یک منطقه‌ای که تحت حوزه استحفاظی شما به حساب میاد. در بعضی روایت ها میاد که به هر انسانی به اندازه همین دنیا در بهشت میرسه. اینجا که ما موندیم این همه انسان چیکار میکنه، ولی اونجا شاید شرایط دیگری هست. اذا الله بسیار زیاد به انسان میده، ملک کبیر به انسان میده. عالیهم ثیاب سندس خضر و استبرق. اینجا الله عزوجل از لباس ها بی فرماید، لباس های قسمت بالا ثیاب سندس خضر، لباس ابریشم کلفت هست، ابریشمی که خضر سبز رنگ است، ابریشم نازک و استبرق و همچنین ابریشم زخیم. سندس ابریشم نازک را میگن، استبرق ابریشم زخیم را میگن. منظور اینه که ظاهر و عالیش، قسمت بالایش ابریشم نازکی هست، داخلش ابریشم زخیمتری، چون زخیم از نظر حالت ایستادن معمولا بهتر می ایستد و این ظاهرش که نازک است چون خیلی نرم هست. والله اعلم، این اجتهاد است، انسان فکر میکنه به این خاطر است، ولی معنا و منظور آیه این هست که انواع ابریشم ها، لباس های ابریشمی از هر نوع زخیم، نوع کلفت و سبز رنگ، لباس بهشتی ها را رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هم فرمود سبز رنگ هستند، سبز رنگ بهشون داده میشه. و حلوا اساور من فضه، و همچنین پوشانده میشوند علنگوها و دستبندهای نقره‌ای، هم نقره‌ای هم طلایی در جای دیگه آمده. اینجا برای ما علنگو دستبند زشته، زنها میپوشند، اونجا نه، اونجا زیباست، همه میپوشند. همونطور که به عنوان مثال ساعت الان به دست بسته هست، هر یکی سعی میکنه ساعتش بهتر باشد. اونجا چنین شرایطی هست که انسان علنگوهای بسیار زیبا و دستبندهای زیبایی دارد. و سقاهم ربهم شرابا طهورا، ربشان آنها را می نوشاند شراب پاکیزه، نوشیدنی پاک، چنان که انسان می خورد پاکتر میشه. ان هذا کان لکم جزاء و کان سعیکم مشکورا. الله عزوجل در پایان این بحث بهشت خطاب به ابرار میفرماید، اینها همه پاداش ابرار بودند، انسانهای نیک صفت، نیک خصلت. الله خطاب میکند ای بندگان نیک من، ان هذا کان لکم جزاء، این جزای شماست، این پاداش شماست. و کان سعیکم مشکورا، این را الله میفرماید تا اینکه شما بدانید که سعی شما، تلاش شما، نماز شما، روزه شما، جهاد شما، تلاوت شما، ذکر شما مشکور است، یعنی قدر شده هست، ازش قدردانی میشه. این نیست که نمازش را خواندی تمام شد، نه، این نوشته میشه، ثبت میشه برات. اینکه هزار بار حسبنا الله میخوانی، سبحان الله میخوانی، الحمدلله میخوانی، 3 روزی یک ختم میگیری، هفته یک ختم میگیری، ماهی یک ختم قرآن میگیری، اینا همه مشکور است.
یعنی از اینها شکرگزاری میشه، قدردانی میشه. قدردانی همین نعمت هاست. لذا الله عزوجل در واقع ما را دلگرم میکند که اعمالی که شما در دنیا انجام میدید گرچه نتیجه اش را نمیبینید، اما اونجا نتیجه اش را میبینید. انا نحن نزلنا عليك القرآن تنزیلا. بحث انسان که انسان دو گروه میشه، اما شاکرا و اما کفورا. بعداً برای کافرین خدا چه آماده کرد، برای ابرار و بهشتی ها چه آماده کرد، این به پایان رسید. حال الله عزوجل در رابطه با قرآن اینجا مطالب بیان می‌فرماید، فضیلت قرآن. چون که ببینید همه این مطالب زیبا را ما از قرآن میگیریم. لذا الله می‌فرماید انا نحن نزلنا عليك القرآن تنزیلا. همانا ما نازل کردیم بر تو ای محمد صلی الله علیه و سلم قرآن را تنزیلا، آهسته آهسته نازل کردنی، تدریجا و کم کم نازل میکنیم. فاصبر لحکم ربک. تو چه کار کن؟ وظیفه شما، پیروان شما، امت شما، صبر کن. لحکم ربک یعنی علی حکم ربک، بر حکم پروردگار صبر کن. یعنی هر چی خدا میگه از قرآن اطاعت کن. ولا تطع منهم آثما او کفورا. اطاعت نکن از آن کفار. آثما یعنی گناهکاری را، او کفورا یا ناسپاسی را. آثم شما پایینش بنویسید، تفسیرش هست بد عمل، کفور بنویسید بد عقیده. یعنی انسانی که عقیده شرکی و کفری دارد و انسانی که عمل فاسدی دارد، از این نوع انسان ها اطاعت نکن، از قرآن اطاعت کن. من این مطلب را چند بار باز کردم برای طلاب عزیز و تکرار می کنم که الله عزوجل از ما این انتظار را دارد که ما در زندگی خودمون بر احکام قرآن عمل بکنیم، به دستورات قرآن عمل بکنیم، به فقهی و مسائلی که از قرآن برداشت داریم عمل بکنیم. شاید افرادی که اطراف ما هستند، انسانهایی که اطراف ما هستند، از ما انتظاراتی داشته باشند. امکان داره از ما انتظار داشته باشند ما بعضی از مسائل خودمون را به خاطر مصلحت، به خاطر وحدت، به خاطر سیاست، به خاطر یک سری منافع ملی ما کنار بگذاریم و بریم اونجا همراهی بکنیم. ما نه، در این نوع سیاست، این مصلحت، این وحدت به درد نمیخورد. در مسائل دینی نباید از کسی اطاعت شد. مسائلی که فقه به ما اجازه نداده، ما این مسائل را نباید زیر پا بگذاریم. قرآن به ما اجازه نداده، ما نباید اینها را زیر پا بگذاریم به خاطر اینکه دیگران را خوش بکنیم، یا خدای نکرده دین فروش باشیم به خاطر اینکه به ما پول بدند، به ما دلاری برسه. ما بیایم فتوایی بدیم گاهی که این فتوا برخلاف قرآنه. مثلا کسی بیاد برخلاف جهاد فتوا بده به خاطر خوش کردن و راضی کردن آمریکا. مثلا هستند بسیاری از علما که با حکام همراه هستند و مسائل را بر اساس منویات حکام تفسیر میکنند، نه بر اساس اونچه که قرآن میگه. لذا ولا تطع منهم. الله این انتظار را از تو داره، ای اهل قرآن، ای کسی که قرآن را درک کردی، تو بر جاده و صراط مستقیم قرآنی باش. اینجا مصالح را در نظر نگیر. ولا تطع منهم آثما. اون انسانی که بد عمل است، او کفورا، اون انسانی که بد عقیده است، اهل شرک، اهل خرافات، از تو میخواد که بیا خرافاتش را تایید کن، از تو میخواهد که بیا اون کاری که اون انجام میده او را جایز قرار بده. ولا تطع. اینجا تو باید از قرآن اطاعت بکنی و اگر رفتی به خاطر رضای او، به خاطر منافع مادی خودت، به خاطر هر چی که باشد، اگر رفتی او را خوش کردی، او را راضی کردی و رب را ناراضی کردی، تو در واقع به این قرآن پشت دادی.
این میشه دین فروشی. الله میفرماید ولا تطع منهم آثما او کفورا، از اینها اطاعت نکن، اون انسان گناهکار و بدعمل و اون انسان ناسپاس و بدعقیده و غیر ناسپاس است، مشرک ناسپاس است. خدا او را پیدا کرده، خدا همه چیز را بهش داده، او میره از غیر الله استمداد میکنه، از غیر خدا کمک میخواد و انتظار داره که من و شما هم تاییدش بکنیم. واذکر اسم ربک بکرة و اصیلا، امکان داره برای ما اگر همراهی نکنیم با آثم و کفور خطراتی برای ما باشه، تو به ربت بچسب. واذکر اسم ربک بکرة و اصیلا، ربت را یاد کن صبح و شام، محکم با رب باش، هیچ کس نمیتونه آسیبی به تو برسانه. صبح و شام و من اللیل فاسجد له، و همچنین در شب او را سجده کن. و سبح لیلا طویلا، او را تسبیح بگو، پاکی او را بیان کن در طول شب. این آیات را هم علما گفته این آیه از اون آیاتی هست که اشاره به نمازهای پنجگانه شده. چطور؟ واذکر اسم ربک بکرة و اصیلا، صبح و بیگاه، صبح و شامگاه رب را یاد کن. صبح اشاره به نماز فجر است، بکره. اصیل اشاره به نماز ظهر و عصر. و من اللیل فاسجد له اشاره به نماز مغرب و عشاء است که در شب هم سجده کن. و سبح لیلا طویلا، در طول شب تسبیح و تقدیس و پاکی خدا را بگو، اشاره به نماز شبه که در طول شب با ربت راز و نیاز کن، تسبیح و تقدیس و تحمید و استغفار. لذا الله می فرماید پس به ربت بچسب، هیچ کسی به تو آسیب نمی رساند. ان هؤلاء یحبون العاجله، این کفار عاجله را دوست دارن. یکی هست عاجله، یکی هست عاجله. عاجله که نقد هست، دنیاست. عاجله اونه که مدتش تعیین اون آخرت است. لذا کفار عاجله را دوست دارند، یعنی در همین دنیا زندگی همین دنیا را میخواند، چون به آخرت اعتقاد ندارند. و یذرون وراءهم یوما ثقیلا، پشت سر خودشون میگذارن روز سختی، پشت سر میگذارن یعنی نادیده میگیرند قیامت را، بعدا اون برایشون سخت میشه. نحن خلقناهم و شددنا اسرهم، الله میفرماید ما اینها را آفریدیم، این کفار را، و شددنا اسرهم، ما محکم کردیم رگهای بندشون را. اسر میگن رگهای باریک را، اون رگهایی که انسان به وسیله اون رگها میتونه تمام بندهای بدن خودش را به حرکت در بیاره. انگشت ها را شما میتونید هم مچ بکنید هم باز بکنید، این به سبب یک سری رگهایی هستند بسیار ظریف که اونها نقش اساسی دارن در حرکت بدن. لذا الله میفرماید اونها را ما محکم، ما 100 بار دستمون را ببندیم و باز بکنیم، اگر نخی باشد کنده میشه، اما اون را الله محکم آفریده. و اذا شئنا بدلنا امثالهم تبدیلا، هرگاه ما بخوایم تبدیل میکنیم امثال اینها را، این کفار را از بین میبریم، تبدیلا تبدیل کردنی. و بعضی گفتن نه، اذا شئنا بعثناهم یوم القیامه، ما روز قیامت اینها را در روز قیامت از قبرها بلند میکنیم. و بدلناهم یعنی به اینها یک فاعددناهم خلقا جدیدا، یک خلق جدیدی، یک پیدایش جدیدی میکنیم و بعد عذابشون میدیم. الله پناه بده. ان هذه تذکره، در پایان این سوره الله عزوجل تمام مطالب گذشته را به عنوان پند و اندرز و به عنوان یادآور برای ما یادآوری میفرماید. لذا این مضامین گذشته تذکره هستند برای شما، پند و اندرزند. فمن شاء اتخذ الی ربه سبیلا، هر کسی از شما خواست به وسیله این پندها و اندرزها و به وسیله این راهنمایی ها و هدایات
راهنمایی هم برای نماز بود، هم برای صدقه بود، هم برای همدردی بود. اینها را بگیرد و راهی به سوی ربش پیدا بکند. اتخذ الی ربه سبیلا، یعنی سبیل و راه رب را بگیرد تا به رب برسد، به قرب رب برسد. این اعمال را انجام بده. اما بدانید که توفیق هم از طرف الله است. و ما تشاءون الا ان یشاء الله، شما نمی توانید بخواهید مگر زمانی که الله بخواد، لذا همیشه از خدا توفیق بخواهید. ان الله کان علیما حکیما، بدون شک الله هر چیز را میداند و تمام کارهای الهی بر اساس حکمت است. الله توفیقی میده بر اساس حکمت است. یدخل من یشاء فی رحمته، هر کسی را که الله بخواد در رحمت خودش داخل میکند. یعنی منیب را، کسی که حق طلبی داشته باشد، کسی که انابت داشته باشد. اما کسی که ضد و عناد داشته باشد، و الظالمین، اون ظالمین، اون معاندین، اعد لهم عذابا علیما، الله برای اونها آماده کرده عذابی دردناک. سوره مبارکه دهر بود که در این سوره ما خواندیم الله عزوجل تفهیم فرمودند که انسان را الله عزوجل از نطفه‌ای پیدا کرده و چه کمالاتی در انسان قرار داده. اون ربی که این خلق و این آفرینش را انجام داده، اون رب قادر است که دوباره انسان را در روز قیامت هم خلق بکند. صدق الله مولانا العظیم. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي، ونورا للهداية والبيان.